اما حالا با اینکه همونقدر ترسیدم هرگز سکوت نمی‌کنم. برگشتم و با تمام قدرتم کیفم و پیاپی به صورتش کوبیدم. کسی نفهمید علت این خشم من چیه. همه با تعجب نگام می‌کردن، جز یه دختر بچه 13 ساله که کنارم ایستاده بود و با حقیق رو به مادرش گفت. داشت به منم دست میزد. دیدم بعدش به این خانومم دست زد. همین یه جمله دختره کافی بود تا نوک براق چاقوی زامندار عزت رو ببینم. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. شرمندگی. آخ که شرمندگی حالت عجیبیه که توی تمام این 2 روز تنها ثمره هر کاری بود که انجام میدادم. دوباره شرمنده بودم، ترسیده بودم، درد داشتم، اما بیشتر از هر چیزی شرمنده بودم. مچ دستم به شدت درد میکرد. با حرص مشغول ماساژ مچ دستم بودم، اما حرص بیشترم توی چشمام خلاصه میشد که به در اتاق عمل دوخته بودم. مأمور پلیسم در حال رفتن بود. رفتنش عجیب نبود. ادعای دست جمعی کل پرسنل بیمارستان برای بستن ماجرا بود که عجیب بود. در اتاق انتهای راه رو باز شد و پسر جوونی که همراه اسفندیار و عزت دقایقی قبل وارد اون اتاق شده بود خارج شد و دوباره مثل همین 1 ساعت پیش همه توجه هم متوجه چشماش پشت قاب عینکش بود که عجیب شبیه اسفندیار سفاری بود. خیلی شبیهش بود، در این حال خیلی متفاوت. قد بلند و لاغر با صورتی کاملا شبیه به اسفندیار سفاری، اما استایلش رسمی بود. خبری از جای چاقو و خالکوبی هم نبود. حتی حرف زدنش هم متین و رسمی بود. بین موهای کوتاه اما پر و مجعدش کلافه دستی کشید و همونطور که به من نزدیکتر میشد گفت به نظرم اجازه بدین دکتر شما رو هم معاینه کنه. با حرص رو برگردوندم و گفتم میخوام ببینمش. واسه همینم اینجا موندم و همه کاراتون رو تحمل کردم. مشخص بود شدت کلافگی و خستگی اونم دست کمی از من نداره. توجهش به مچ دستم جلب شد و خیلی محترمانه گفت خیلی درد دارید؟ تو دلم ناله کردم و گفتم درد غرورم و شخصیتم که اینطور مچاله شده خیلی بیشتره. اما سعی کردم همون ته مونده غرورم رو حفظ کنم و گفتم جناب من فارسی حرف میزنم، متوجه میشید؟ Do you understand؟ میخوام آقای سفاری رو ببینم. محترمانه تر از قبل گفت اجازه بدید ماشین بگیرم تا برسوننتون منزل. جلو رفتم و به چشماش سر زدم و گفتم چه اصراری به رفتن من داری آقای خوشتیپ؟ بهت گفتم موندم چون کار دارم، چون باید ببینمش. در موندگی از صدا و صورتش مشهود بود. باور کنید وقت خوبی نیست. خودتون که دیدید از نظر جسمی آقا تو وضعیت خوبی نیستن. اتفاقای امروزم که مزید بر علت شد. کیفمو برداشتم و سمت همون اتاقی که میدونستم اونجاست رفتم و گفتم حال هیچ کس خوب نیست. جلوی در که رسیدم دستم حتی روی دستگیره هم گذاشتم، اما جرأت باز کردنشو نداشتم. سرم گیج رفت و قبل از اینکه تعادلم رو از دست بدم مرد جوان خودشو به من رسوند و کمکم کرد. بالاخره تصمیم سوزن زخیم سرم شدم و حالا دیگه خوب میدونستم حداقل 1 ساعت باید این وضعیت رو تحمل کنم. به پاکت آب میوه‌ای که برام خریده بود و بالای سرم گذاشته بود خیره شدم. با اینکه این طبقه بیمارستان نسبتاً خلوت‌تر بود، اما هر از گاهی صدای ناله مریضا موسیقی متن تراژدی امروز میشد. با تموم شدن آخرین قطره سرمم تمام اتفاقای چند ساعت پیش رو با خودم مرور کردم. وقتی که چاقوی عزت تو پهلوی اون مرد فرو رفت اونقدر ترسیده بودم که فاتحه خودم و عزت رو یه جا خوندم. صدای جیغ و هیاهوی جمعیت مرتب توی سرم ضرب می‌گرفت و خون روون روی سنگای سبز و کهنه بیمارستان بدترین ترکیب رنگ عالم بود. همه چیز در وحشتناکترین حالت ممکن بود که یه مرتبه اون هم به طور عجیبی ختم قائله اعلام شد. حالم بد بود و یه گوشه افتاده بودم. دیدم که لنگ لنگون از پله‌ها پایین اومد. صورتش کاملا زرد شده بود و مشخص بود حال خوبی نداره. فقط چند ثانیه کوتاه نگام کرد. چشممو بستم. از خودم متنفر بودم. از خودم که اومده بودم از حیثیت و اعتبارم دفاع کنم. اما باعث چنین حادثه وحشتناکی شده بودم. من چشممو بسته بودم. و وقتی به خودم اومدم که مرد مجروح رو به اتاق عمل می‌بردن. وقتی مأمور پلیس اومد، همه پرسنل بیمارستان این قضیه رو پنهون کردن. مأمورم با اینکه مشخص بود شک کرده، اما انگار صلاح و منفعتش در نادیده گرفتن بود. با یخ مشکافی بود که همه متوجه بشن وقتش رسیده که برن و خلوتش رو برهم نزنن.
صدای انعکاس دو سیلی پیاپیش روی صورت عزت رعشه به جونم انداخت. من مهری ماه بودم. اهل ترسیدن نبودم. خواستم جلو برم. باید حرف می زدم. باید همه چیزو می گفتم. اما کسی مچ دستمو محکم گرفت. کسی که در همون لحظه اول شباهت بی حد چشماش به اسفندیار منو مجبور به عقب نشینی کرد. سرمایه دستش رو به خوبی احساس می کردم وقتی به روبرو زل زده بود و می گفت آقام خوشش نمیاد تو مسائل خانوادگیمون غریبه دخالت کنه. وقتی که اسفندیار همراه عزت وارد اتاق شدن خواستم دستمو از دستش بیرون بکشم، اما فشار دستش بیشتر شد. با اعتراض گفتم قسم دخالت نیست، باید توضیح بدم. اما اون منو به سمتی دورتر کشوند و بعد دستمو رها کرد. حالا وقتش نیست سرکار خانم، امیدوارم درک کنید. بعد خودشم سمت اتاق رفت. با خودم عهد کرده بودم هر طور که هست بمونم و توضیح بدم. عزت به خاطر من این بار توی درد سر افتاده بود. انصاف نبود که بدون من توبیخ و مجازات بشه. خودمم نمیدونستم توی این بلبش و بازار چی کار میکنم. اصلا منو چه به این جور آدما. نمیدونم چه نیرویی منو به اونجا کشونده بود. سرمم که تموم شد بلند شدم و یه نفس آب میوه‌مو خوردم و با خوردنش قدر خشکی دهنم و ناتوانی جسمیم تسکین پیدا کرد. آروم از اتاق خارج شدم. وقتی خیالم راحت شد کسی حواسش نیست وارد همون راهرویی شدم که میدونستم اتاق اسفندیار اونجاست. به اتاق که رسیدم حال عجیبی داشتم. آروم چند ضربه به در زدم اما جوابی نشنیدم. خیال داشتم در رو باز کنم که با صدای پرستار موفق نشدم. چیزی میخواستید خانم؟ سعی کردم اضطرابم رو سرکوب کنم و گفتم من میخواستم آقای صفاری رو ببینم. چند لحظه با بهت نگام کرد و گفت ایشون همین چند لحظه پیش تشریف بردن. دیگه قدرت مهار اضطراب و خشممو نداشتم. با صدای بلندی پرسیدم بردن؟ کجا بردن؟ مگه بستری نبودن؟ انگار رفتارم زیاد به مزاجش خوش نیومد و در حالی که قصد رفتن داشت پاسخ داد مرخص شدن، یعنی خودشون اینطور خواستن. با شنیدن این حرف طوری هرس خوردم که احساس میکردم هر آن ممکنه مغزم منفجر شه. با سرعت به امید اینکه شاید هنوز دیر نشده باشه پله ها رو با این دویدم و زیر لب مدام میگفتم تشریف بردن به همین راحتی؟ عزت کجا رفت؟ اصلا یعنی واسه شون مهم نبود من خاک بر سرم اینجام. یه مش آدم نفهمن، از اون اتو کشیده و عزت گرفته تا اون غول گندشون. پس تکلیف اون مردی که چاقو خورد چی میشه؟ خوب شد طرف نمرد و زخمش سطحی بود، وگرنه جنازه‌شو میذاشتن اینجا و میرفتن. اونقدر عصبانی بودم که در طول مسیر به چند نفر برخورد کردم و فقط سری معذرت میخواستم و رد میشدم. توی سالن اصلی بیمارستان میون خیلی جمعیت هر چقدر بیشتر چشم مینداختم ناامیدتر میشدم. با این حال دست از تلاش بر نداشتم. بیرون رفتم و نگاهی به خیابون انداختم و آخر سر دست از با درازتر با لبای خشک و بیرمق خودم رو به سرویس بهداشتی رسوندم. بدترین قسمت بیمارستان دولتی. با خودم فکر میکنم این شدت از آلودگی میتونه عامل خیلی از بیماریا باشه. اون وقت مردم بیچاره برای درمان مجبورن به این بیمارستان مراجعه کنن. کمی بعد توی آینه به خودم نگاه کردم. چقدر شبیه این بیمارستان شده بودم. شال توسی سادم به شدت چروک و نامرتب شده بود و به لکه‌های کثیف روی کفش روشنم خیره شدم. با اینکه همیشه ساده لباس میپوشیدم، اما مرتب بودن و تمیز بودن لباسام به شدت برام اهمیت داشت. آبی به صورتم زدم و با سرانگشتم ابروهامو به سمت بالا هدایت کردم. حق با مهسا بود. ابروهای من شبیه ابروهای چنگیزخان مغول بود و اگه یادم میرفت اونا رو بالا بزنم تا خود چشمام میرسید. یه لحظه از خودم خندم گرفت. یه دستمال از کیفم در آوردم و مشغول خوش کردن صورتم از سرویس بهداشتی خارج شدم. من نمیدونم معادله انتظار و گشتن چرا همیشه برعکس جواب میده. یعنی هر وقت واسه حل این معما بیشتر تلاش کردم کمتر جواب گرفتم، ولی هر وقت بی خیاله شدم به دستش آوردم. مثل همین الان مرد جوان درست روبرون بود. اونم با دیدن من مثل من شوکه شد و با یه خوشحالی که حاصل از پیروزیش بود گفت اینجایید، بالاخره پیداتون کردم. بی اختیار لبخندی روی لبم نشست و گفتم فکر کردم منو قال گذاشتید و رفتید. با اخم خندید و سر تکون داد و گفت قال گذاشتن تو مرام هیچ سفاری نیست. بعد جلو اومد، دستشو سمتم گرفت و گفت آزاد سفاری هستم. یه طور دیگه نگاش کردم. یه مهر عجیب از مهربونی صدا و چشماش یه مرتبه روی قلبم نشست. دستشو با مهربونی فشردم و با لبخند گفتم مهری ماه مرتضوی.
برعکس تصورم که طبق ظاهر و کلام مبادی آدابش توقع داشتم رسمی صحبت کنه، اما با یه لحن صمیمانه گفت: خب مهریما، هنوزم میخوای آقا رو ببینی؟ مشتاقانه گفتم: توی این لحظه تنها چیزی که میخوام همینه. چشمکی زد و گفت: پس با من بیا، آقا توی ماشینه، میرسونیمه، توی راه هم میتونی حرف بزنی. دستشو به نشونه بفرما سمت مسیر خروجی گرفت. با کمی مکث گفتم: ماشین خودم جلوی در بیمارستانه. عزت نگفت. بعد یه مرتبه با نگرانی گفتم: عزت، راستی عزت چی شد؟ کجاست؟ لبخندش بیشتر شد و گفت: حالش خوبه. میشه سویچ تو بدی و آدرس بدی، من بگم ماشین تو ببرن. راه افتادم و با اقتدار گفتم: نه لازم نیست، ممنونم. حرفم با آقاتون بیشتر از چند دقیقه طول نمیکشه. بعدش خودم برمیگردم. چاره ای جز این که همراهیم کنه نداشت. رسیدیم به ماشینشون. درش باز بود. عقب نشسته بود. یه پاشو بالا آورده بود. سرشو به پشت تکیه داده بود و چشمشو بسته بود. آزادم مثل من با دیدن این صحنه متوقف شد. برای جلو رفتن تردید داشت. مردی که دفعه پیش اونو همراه اسفندیار توی مؤسسه دیده بودم پشت فرمون بود. با اشاره آزاد سری پیاده شد و نزدیک اومد. نگاهش به من نگاه رضایتمندی نبود و مشخص بود در حال کنترل خشمشه. آزاد در حالی که همه ی نگاهش به اسفندیار بود پرسید: اسد، آقا نگفتم برنامه چیه؟ اسد به نشونه منفی سر تکون داد. نه، شما رو که راهی کرد چشماشو بست. دیگه هیچی نگفت. چیکار کنم آزاد خان؟ برونم بریم خونه؟ آزاد با یه لحن خاصی که غرق در عشق بود گفت: نه، ماشین رو روشن نکن، بیدار میشن. با این حرفش تازه به خودم اومدم. برای من، برای مهریما مرتضوی خیلی عجیب و شاید مسخره بود که دلش بخواد ثانیه ها کش بیان و اون بیشتر صامت بمونه تا صحنه آرامش و خواب یه غور رو بیشتر تماشا کنه. نهیبه به خودم زدم و با تعجب و حرص گفتم: پس من چی آزاد خان؟ صورت و صداش اونقدر مهربونونه غرق درخواست بود که وقتی گفت حالشون خوب نیست، منتظر بمونیم تا بیدار شن، دلم نیومد نه بگم و این دلیلی شد که در کنار ماشین روی نیمکت زرد کهنه کنار آزاد بشینم و منتظر بیدار شدن غول بزرگ بمونم. آزاد از اون دست آدما بود که میشد ساعتها در کنارش نشست و سکوت کرد و از تک تک کلماتی که از زبونش بیرون میومد توی ذهنت یه کتاب مهیج ساخت. آروم و شمرده صحبت میکرد، اما اجزای صورتش هر کدوم مثل هنرمندی قهار روی سن نمایش نقش خودشون رو به خوبی ایفا میکردن. مثلا وقتی اعلام تأسف از موضوعی میکرد، چشمای طوفانی رو به پایین چنان افول میکرد که تأسف واقعا حس میکردی. لبخندش یکی از واقعی ترین لبخندایی بود که توی همه زندگیم دیده بودم. یه لحظه از اینکه این قدمی به اون چشم دوخته بودم شرمنده شدم و بلافاصله میخواستم حس واقعیمو بیان کنم و گفتم: شما خیلی شبیه آقای سفاری هستید. نگاهش رو با عشقی بیشتر سمت ماشین و اسفندیار سوق داد و با لبخند گفت: هر بار یه نفر اینو بهم میگه کلی کیف میکنم. البته حس میکنم کم کم شبیهش شدم. متوجه منظورش نشدم و اینو از تنگ شدن چشمام فهمید و سریع شروع به توضیح دادن کرد. بار اول که دیدمش 8 سالم بود. اول ازش ترسیدم. یادمه وقتی سوار ماشین شدم تا وقتی برسیم خونه فقط گریه کردم. اما بعد که سرچرخوندم دیدم اگه یه طوفان مهیب توی 8 سالگیم نبود، خیلی وقت پیش زیر گرد سفید زنده به گور شده بودم. اونجا بود که اینقدر عاشق شدم که حس کردم هر روز بیشتر دارم شبیهش میشم. آخه میگن آدما شبیه اون چه که عاشقشن میشن. تحت تاثیر حرفاش منم حالا به طوفان مهیب زندگیش خیره شده بودم. با تکونی که اسفندیار خورد آزاد سری بلند شد. گمون کرد که بیدار شده، اما دوباره که بی حرکت موند و چشماشو باز نکرد برگشت و کنارم نشست. پرسیدم: خب بهتر نبود همون بالا توی بیمارستان میموندن جای اینکه اینجا تو ماشین بخوابن؟ خیلی جدی گفت: اینطور صلاح دیدن. شونه بالا انداختم و گفتم: فکر نکنم حالا بیدار شن و امروز فرصت چه من حرفمو بزنم. بعد از جام بلند شدم و کیفمو برداشتم و گفتم: میشه یه آدرس هم بدین بعداً مزاحم بشم؟ من باید عزتو ببینم و حتما با آقای سفاری حرف بزنم. کمی مضطرب به نظر میرسید و با لحنی مضطرب‌تر گفت: میشه یکم صبر کنی؟ تردید داشتم، اما از انتظارم خسته شده بودم. واسه همین گفتم: آخه الان حدوداً 1 ساعته که منتظریم. به نظرم
جمله‌ام با صدای وحشتناک جیغ لاستیکای یه ماشین روی آسفالت که به شدت ترمز کرده بود و با ماشین جلویی برخورد کرده بود نیمه کاره موند. بوق مکرر ماشینای پشت سرش هم ادامه این ماجرا بود. توی چشم هم زدم بین راننده ماشین که پسر جوونی بود با بقیه راننده‌ها دعوای جدی شکل گرفت. حالا اسد و آزاد هم برای جدا کردن طرفین دعوا به وسط جمعیت رفته بودن و من مونده بودم و یه جفت چشم ترسناک خندان خوابالود که پیاده شده بود و در حالی که به در ماشین تکیه داده بود منو تماشا می‌کرد. خیلی زود جنجال فیصله پیدا کرد و آزاد سری سمت اسفندیار سفاری برگشت و گفت: بیدار شدید؟ اسفندیار دست روی سرش کشید و گفت: خواب مرگ نرفته بودم که با صدایی به این نکره‌ای بیدار نشم. آزاد با شرم گفت: دور از جون آقا. منم مثل یه مجسمه سر جام ایستاده بودم و نمیدونم چرا شعور و زبونم با هم فلج شده بود. اسفندیار سمت من با حرکت سر اشاره کرد و گفت: سلام. این سلامش حکم تیر خلاص بود. احساس می‌کردم بی‌ادب‌تر از من توی این دنیا وجود نداره. کمی نزدیک شدم و سعی کردم خودم رو جمع و جور کنم و گفتم: سلام، ببخشید. بلا دور باشه و همیشه در عافیت باشید. لنگ لنگان کمی جلوتر اومد و همونطور که موهاشو با دو دست بالا میزد گفت: ممنونم. بعد یه چشمشو تنگ کرد و سرشو تکون داد و گفت: میگم پی حرفی، راست میگن. سعی کردم با چند سرفه خودمو به روز رسانی کنم و محکم جواب بدم و گفتم: من امروز کلاً اومده بودم با شما حرف بزنم که متاسفانه اون اتفاق افتاد. با دست گل اومده بودم میادت و اینکه یه توضیح بهتون بدهکارم. به آزاد اسد اشاره کرد و گفت: این وقت ظهر کار و بار ندارید شما دوتا که اینجا مثل علمک گاز سیخ وایسادید و بر منو نگاه میکنید؟ آزاد کمی هول شد و گفت: امر کنید آقا. با حرکت دست گفت: خانم میخوان توضیح بدن. سویچو بذاری توضیحشون که تموم شد خودم برمیگردم. اسد سری گفت: آقا با اون پاتون گچو که بی موقع باز کردید. لااقل زور نزنید روش. یه چشم قرش کافی بود تا اسد با پا و زبون عقب نشینی کنه. آزاد محترمانه جلو اومد و سویچو سمتش گرفت و گفت: خونه منتظرتون باشیم. با سر جواب مثبت داد. آزاد قبل از رفتن با لبخند و حرکات چشم و دستش که کنار پیشونیش میزد با من خداحافظی کرد. اسفندیار سمت ماشین برگشت و گفت: بیا بریم داخل ماشین. آفتاب مغزمون رو سوراخ نکنه. نمیدونم چطور شده بود که مهری ماه لجباز همیشه نبودم. مطیع حرفشو پذیرفتم و کنارش نشستم. ماشینش یه ماشین کاملا معمولی بود. فقط وجه تمایزش با سایر ماشینایی که تا به حال دیده بودم یه عکس بود که روی داشبورد چسبونده شده بود. یه عکس خانوادگی با یه عده زیادی آدم که من فقط اسفندیار و آزاد و عزت و جان ننه رو میشناختم. توقع داشتم وقتی توجه همون نسبت به عکسید یکم در موردش توضیح بده. اما در حالی که ساق دستشو با دست دیگه‌اش میمالید گفت: گوش در خدمتت خانم. بگو. صداش با اینکه زمخت و خشدار و ترسناک بود اما ادای خاص بعضی از کلماتش مثل همین بگو آدمو برای شنیدن مشتاق میکرد. چند ثانیه ای مکث کردم که همین باعث شد کمی کلافه بشه و بگه: هرچیه بگو خانم. این دستون دست نکن. نترس. چوب خط عزتی از این پرتر نمیشه. غلط خاصی انجام نموده؟ هول شدم و بدون اینکه بخوام شبیه خودش جواب بدم دستپاچه گفتم: نه انجام نموده. بعد خجالت زده ادامه دادم: یعنی بیشتر علت حضورم و اینکه میخواستم باهاتون حرف بزنم هم همینه. البته که شما خانواده هستید و من نباید دخالت کنم و قطعاً همدیگر رو بیشتر میشناسید، اما باور کنید از کاری که میخواست راجع به اون حساب مالی انجام بده خیلی خیلی پشیمون بود. من اصلا موافق عملش نیستم. برعکس وقتی خودم فهمیدم خیلی ناراحت شدم. اگرم به شما واقعیت رو نگفتم قصدم دفاع یا حمایت نبود. نمیخواستم باعث اختلاف خانوادگی و بردن آبروی یه نفر من باشم. همونطور که گفتم امروز اومده بودیم واسه معذرت خواهی، اما متاسفانه این اتفاقات وحشتناک مانع شد. من در مورد امروزم باید توضیح بدم. راستش عزت اصلا مقصر نبود. اون مرد یه حرکت فوق‌العاده زشت. به اینجا که رسیدم نتونستم ادامه بدم. مکث کردم. یه نفس عمیق کشیدم تا بتونم ادامه حرفمو بزنم. و بعد گفتم: یه حرکت زشت با من انجام داد. من نخواستم سکوت کنم و این باعث شد که اون درگیری پیش بیاد.
درست چاقو کشیدن و زدن یه آدم اصلا بخشودنی نیست. به هر دلیلی حق نداشت این کار رو انجام بده. اما مستحق اون 2 سیلی هم نبود. مستقیم نگام کرد. چشماش غرق خش شده بود. واسه تیزی کشیدن نزدم زیر گوشش که اگه اون خوک رو نمیزد من عزت و زنده نمیذاشتم. ننگ من اینه که یه مرد توی طایفم وایسه نگاه کنه دست کسی سمت ناموسش هرز بره. دست که سهله، چشمم حق نداره دور ناموس ما بچرخه. با چشمای گشاد شده نگاش کردم و گفتم ببخشید آقای سفاری، اما من ناموس عزت نیستم. یعنی ناموس هیچ کس نیستم. اگرم باشم ناموس خودمم. فکر کنم اشتباه متوجه شدید. من و عزت فقط 2 دوست ساده ایم. حتما خبر دارید که اون مریم رو دوست داره. این واسه قسمت توضیح ناموس. بعدم این که جناب، مگه فیلم فارسیه یا چاله میدونه که تیزی بزنه و بکشه؟ لبخند کوتاهی که رنگ تمسخر داشت رو روی لباش حس کردم و گفت فرهنگنامه ناموس رو باید واسه تشریح کنه. هر زنی که کناری یه مرد راه بیفته یعنی ناموسشه. میفهمی؟ بالاخره راه افتاد. بعد از گفتن این حرفا ماشین رو روشن کرد. وقتی که ماشین رو میروند از حالت صورتش متوجه شدم شرایط جسمیش اصلا مناسب رانندگی نیست. هنوز وارد اولین خروجی نشده بود که گفتم آقای سفاری، شما حالتون چندان مساعد نیست. حق با آزادخان بود. من باید وقت بهتری مصد اوقات می شدم. اینطور شما هم به زحمت نمی افتادید. نیم نگاهی با اون چشمان تو هم با خشم و خندش نثارم کرد و گفت بچه بالایی؟ با تعجب گفتم بله. و چشمام زوم شد روی حرکت دستاش. همونطور که با انگشتای درشت و مردونش روی فرمون ضرب گرفته بود انگار در حال هیپنوتیزم من بود. خدای من، چرا تا به حال دقت نکرده بودم؟ کلوزاپ زمختی و آفتاب سوختگی دستای درشت مردونش میتونه زیباترین شاهکار سینمای جهان باشه. صداش توی سرم نجوا شد. میگم خونتون کجاست؟ همین سوالش باعث میشه که به فکر فرو برم. خونم، خونوادم، من، مهریما. اصلا اینجا چی کار میکردم؟ یعنی همه علت حضورم فقط و فقط واسه یه معذرت خواهی بود. افکارم رو پس زدم و آروم گفتم اگه لطف کنید منو تا ماشینم برسونید ممنون میشم. شیشه ماشین رو کمی پایین کشید و با صدای آرومتری گفت نشونیشو بده. راستش نزدیک بیمارستان بود. یکم دور شدیم. بدون هیچ حرفی دور برگردون و با یه حرکت ماهرانه دور زد و به سمت بیمارستان روند. پشت چراغ قرمز وقتی ترمز کرد از جمع شدن چشماشو رنگ پریدگیش متوجه درد شدید پاش شدم و آروم گفتم میتونم یه درخواست داشته باشم؟ دوباره همون نیم نگاهش اذن صحبتم میشه. آروم گفتم اجازه میدید من شما رو اول برسونم بعد برم؟ شما مشخصه خیلی درد داری. تا یه ابروشو بالا برد و با این کارش باعث شد از ترس نفسم رو توی سینم حبس کنم که گفت شما هم رنگ و رخسارت کم زرد و زار نیستا؟ با تعجب سری آفتابگیر ماشین رو پایین زدم تا خودم رو تو آینه ببینم که بلافاصله یه عکس روی پام افتاد. هل شدم و معذرت خواهی کردم و چند ثانیه بعد عکس رو سر جاش برگردوندم. پورتری یه دختر 17-18 ساله بی نهایت شرقی بود. صورت گرد و چشمای درشت و ابروهای پیوندی و خال بالای لبش عجیب تابلوی نقاشی بکری ساخته بود. بی اختیار گفتم چقدر خوشگله. لبخند مهربونی روی لباش نشست و گفت منیرمونه. شبا به ماه میگه زکی بیرون نیا منیر هست. چشمم به تصویر به قول اون زرد و زار خودم توی آینه افتاد. خجالت زده لب زدم منم الان میتونم به همه زردچوبه‌های دنیا بگم در نیاد من هستم. با شنیدن حرفم خنده مردونه‌ای روی لباش نقش بست و گفت اشکال نداره. میرسی خونه از اون سرخاب سفیدابای اون روزیا خرج صورتت میکنی حل میشه. با تعجب و خنده گفتم وا از کدوم روزیا؟ اون روز پشت باجه رنگ و لعابت زیاد داشت. با اینکه هرسم گرفته بود اما نمیتونستم جلوی خندم رو بگیرم و با همون خنده گفتم زیاد. بعدم شما حتما اون روز لنز رنگی زده بودی که منو رنگی دیده بودید. من اصلا اهل آرایش نیستم. یعنی وقتشو اصلا ندارم. صبح تا دقیقه 90 توی تختم میمونم تا بتونم بیشتر بخوابم. بعدم یه چیز سن میزنم و یه راست میرم سر کار. حالا فوقش یه روژم میزنم. با کمی اخم گفت ماتیک سرخیا حکم خون تو رگای شما دخترچیا رو داره. با قهقه گفتم تو فرهنگ و ناموسی که توضیح دادین هم حتما ممنوع است.
اخ میکرد و گفت بهشون گفتم جلوی در و همسایه زیاد سرخ نکنن لباشونو. چشم ناپاک بود و دنبال سرخی، اون وقت مجبوریم سرخی بریزیم زمین. یه لحظه واقعا ازش ترسیدم و گفتم ببخشید به کیا گفتین؟ خیلی راحت جواب داد مارالمون و منیرمون. اونها. عکس اون سیت و سماقی هم هست توی عکسا. با کنجکاوی دنبال عکس میگردم. دختر زیبا هم سن و سال عکس قبل، با چهره‌ای کمی متفاوت اما همونقدر خواستنی و بکر و ساده. با لبخند گفتم چه موهای فره با مزه‌ای داره. خواهراتونن جفتشون. به نشونه منفی سر تکون داد و گفت دخترامه. چرا تموم این مدت که اسمشو شنیده بودم تا به امروز حتی یه لحظه هم به این که شاید متأهل باشه فکر نکرده بودم. من مهری ماه بودم. قلب من جایی واسه این جور چیزا نداشت و مطمئن بودم به زودی این موجود تازه وارد رو هم پاکسازی میکنه و همه چیز به تنظیمات اولیه برمیگرده. برا همینم به خودم اجازه ندادم تأهل اون برام مهم باشه. مگه اون با بقیه مردای اطرافم چه فرقی میکرد؟ تنها فرقش غول بیابونی بودن و ترسناک بودنش بود و بس. و قطعاً گزینه خوبی واسه جذب شدن نبود. نزدیک ماشین که شدیم قبل از اینکه پیاده بشم با لحن خیلی رسمی گفتم از اینکه فرصت دادید حرف بزنم ممنونم. فقط جسارتاً من نگران عزت هستم. مخصوصاً با رفتار امروز شما این نگرانیم تشدید شده. سحر اخم چشماش بیشتر شد و بدون اینکه به من نگاه کنه در حالی که چشمش به ماشین من بود گفت عقب رنگ داره؟ متوجه سوالش شدم و گفتم بله، پارسال یه نیسان زحمتشو کشید. اینو که گفتم نگاهش سمت من اومد و گفت چقدر خرجش شد؟ از سوال بی ربطش جا خوردم. با تعجب نگاش کردم اما سعی کردم بنا به رسم ادب جواب بدم. دقیق یادم نیست اما کم نبود، زیاد بود، اندازه یه چند ماه حقوقم. سرشو به نشونه تایید تکون داد. مثل روز اولش شد. حالا منم به همون نقطه آسیب دیده ماشین خودم خیره شدم. چقدر بیشتر از قبل تفاوت رنگ این قسمت توی ذوقم زد. زیر لب گفتم نه نشد. آستینشو به خاطر گرمای هوا کمی بالا کشید و بعد دستی کشید روی صورتش. یه لحظه چشمم به جای زخم عمیق روی آرنجش افتاد و با خودم گفتم توی سر تا پای این مرد یه نقطه سالم نمیشه پیدا کرد. بعد از یه مکث چند ثانیه‌ای گفت آره، از ریخت افتاده. با نیسان آبی چه کار کردی؟ نمیدونم چرا با یادآوری اون روز خندم گرفت و گفتم چی کار میکردم؟ نه بیمه داشت نه پول. اول داد و بیداد کردم، تهدید کردم افسر میاد. اونقدر خواهش رو تمنا کرد که ماشین واسه سابکارشه که یادم خسارت اونم من دادم. با شنیدن حرفام آهی نکشید. اصلا به قدرت و غرورش آه کشیدن نمی اومد. اما این که سینش بالا و پایین میشد حس میکردم یه آه غلیظ رو محض آبرو و غرور بلیده. زیر لب گفت عزتیم نیسان آبی ماست. خدای من، یه شاهکار بزرگ ادبی توی همین چند ثانیه توسط یه غول زخمی با اون صدای خشدار و ترسناکش خلق شد. از این بهتر توضیح شرایط و حس و حالش اصلا امکان پذیر نبود. حق داشت. من هنوز مهسا رو به خاطر اینکه توی 10 سالگیم دستبند ماه و ستاره ایم رو یواشکی برداشت و گمش کرد نبخشیدم. خوب به خاطر دارم با اینکه مامان دوباره برام شبیه همونو خرید، اما دیگه حالم با خواهر بزرگم خوب نشد. وقتی تمام مدت با یکی هم اتاق، هم خونه یا هم خون باشی، اما نگران اعتماد و حریم و وسایلت باشی، حالت خوب نمیشه. هنوز در رو باز نکرده بودم و دستم مردد روی دستگیره در بود. اون 2 سیلیم به خاطر همین بود. به نشونه منفی سری تکون دادم که گفت واسه ناموس نشناسیش بود. حسابی گیر شدم و با خنده گفتم عجب گیری افتادیم از دست این کلمه ناموسا. شما همین چند دقیقه پیش بود که گفتید به خاطر ناموس تیزی زده، کار خوبی کرده. حالا چی شد؟ لبخند کجی روی لباش نقش بست و گفت رسم ناموسداری رو با شما خوب بلد بود، اما اون 2 چپ و راستی که نوش جان کرد حکایتش توفیر داره. آروم گفتم باید اعتراف کنم که حسابی گیج شدم و دلم میخواد از این گیجی در بیام. به در اشاره کرد و گفت دفعه دیگه اینجور جاها خاصی بیای اینقدر به خودت مش و گلاب نپاش. حکایت اینجا حکایت همون مغنیه که یه عمر توی چاه و لجن بوده. این بوموهای خوب افقیش میکنه. یعنی سرگذشتش میشه مثل اون یارو که الان رو تخت اتاق عمله. برای کنترل آرامشم
نفس عمیقی کشیدم و گفتم نه، انگار کلا عهد کردید یه جور حرف بزنید من نفهمم. صداشو کمی پایین تر آورد و گفت نگران عزتی نباش. این برج سر نیومده، باید دومات شه. بی اختیار دو دستمو به هم زدم و ذوق زده گفتم خدای من، باورم نمیشه، چه خبر خوبی. اما نگاهش اصلا خوشحال نبود و همین نگاهش از شادی منم کم کرد. خنده روی لبام خشکید. جملات قبلش رو کنار این خبرش که گذاشتم، وقتی سیلیایی که توی صورت عزت خود رو هم زمیمش کردم، اصلا بوی خوبی به مشامم نرسید. با دلهوره گفتم میگفت شما مخالفید و اصلا با مریم و خانواده‌اش موافق نیستید. دستی به گردنش کشید و بی‌حوصله جواب داد ناموس خانم. ناموس نشناخت. دخترچی هر چی که باشه ناموس مردمه. عزتی خبت کرده، باید پاش وایسه. حالا دیگه کامل متوجه منظورش شدم. حس خجالت عمیقی داشتم. برای همین سری خداحافظی کردم و پیاده شدم و تا رسیدم به ماشینم اصلا برنگشتم نگاش کنم. وقتی پشت فرمون ماشینم نشستم یه لحظه توی آینه این ماشین صورتش رو دیدم. یه طور عجیبی به من زل زده بود. سعی کردم به نگاهش توجه نکنم و راه بیفتم. این روزا تو خونمون چندین و چند بار موضوع ازدواج من با کامران دلفانی تبدیل به یه بحث جدی و طولانی شده بود و من هر بار مجبور بودم با حفظ احترام به پدر و مادر و خواهر و برادر بزرگترم یک و تنها مقابلشون بایستم و واسه نخواستن مردی که نه تنها به اون علاقه نداشتم بلکه معتقد بودم از نظر رفتاری اصلا مرد مناسبی واسه زندگی مشترک نیست، هزار دلیل منطقی بیارم و حتی گاهی عذرخواهی کنم که علاقم با میل اونا همسو نیست. گاهی به شدت انرژی مصرف می‌کردم و در آخرم احساس می‌کردم توانم در حال ته کشیدنه. توی خونه خودم به انزوا محکوم شده بودم. مامان کاملا مشهود ناراحتی و قهرش رو نشون میداد. حتی گاهی با دیدنم زیر لب با اخ شروع به گفتن جملاتی می‌کرد که واقعا قلبمو به درد می‌آورد. رفتار بابا هم با هم سرسنگین شده بود. حرف نمی‌زد و نگاهش پر از دلخوری و افسوس بود. فرامرز خشم و عصبانیت بیشتری نسبت به بقیه داشت و این خشمش رو توی محل کار با مدام شماتت کردنم سر هر مسئله جزئی به خوبی بهم نشون میداد. رفتار مهسا از همه آزاردهنده تر بود. این که به خودش اجازه میداد مدام با الفاظ زشت و طعنه‌آمیز منو در مورد آینده تاریکی که از نظر اون تنها علتش طرد کامران بود بترسونه. آخرین بار که بحث کردیم یادم میاد امیرعلی بغلم کرد و در گوشم گفت خاله من از اون خلبانه بدم میاد، زنش نشو. بوسیدمش و گفتم تو به این چیزا فکر نکن قربونت برم، اینا کار بزرگتراست. اما با اخم و دلخوری گفت خب ازش بدم میاد خاله. اون دفعه بهم گفت بیا بغلم. وقتی رفتم رو پاش نشستم حواسم نبود، شیرینی که دو دستم بود افتاد. با هم دعوا کرد، گفت کثیفش کردم. با تعجب نگاش کردم. نمیدونم این جملاتش حاصل تخیلش بود یا واقعا یکی دیگه از خصوصیات منفی و وحشتناک کاپیتان مورد علاقه خانواده‌ام بود. تمام دیشب و با اینکه به شدت خسته بودم خوابم نبرد، چون مهسا پتو رو سرش کشیده بود و تصورش این بود که صداش رو کسی نمیشنوه. دقیقاً حکایت کپی که سرش رو توی برف کرده. تا خود صبح با تلفن حرف میزد. سعی میکردم گوشامو کنترل کنم تا نشنوم خواهرم چقدر احمقانه و چندشاور وسیله عشرت شبونه یه مرد شده. میترسیدم امیرعلی هم بیدار باشه و صدای مادرش رو بشنوه. نگران بودم. من همیشه نگران رفتارای عجیب و بی فکر خواهر بزرگترم بودم. صبح شده بود. کمتر از 1 ساعت بود که خوابم برده بود. اما با سر و صداهای مداوم مهسا بیدار شدم و عصبی نشستم. تا منو دید کمی هول شد و سعی کرد با خنده کارش رو رفع و رجوع کنه. بیدارت کردم. چند لحظه‌ای خیره نگاش کردم. خدای من، کلیپسشو تا سر حد ممکن بالای سرش وصل کرده بود و سر شبیه کله‌قند مسخره شده بود. با حرص گفتم مگه دیشب گذاشتی بخوابم که الان بذاری؟ متوجه رنگ پریدگی صورتش شدم. مثل همیشه هر وقت مقصر بود تنها شیوه دفاعش پرخاشگری بود. واسه همین طلبکارانه گفت خب یه باره بیا منو بخور. از جام بلند شدم و حس کردم یه لحظه هم نمیتونم حضورش رو تحمل کنم. از اتاق خارج شدم و رفتم سمت سرویس بهداشتی. سرش رو از اتاق بیرون آورد و خیلی حق به جانب پرسید عطر تو قایم کردی؟ آره گدا. برگشتم و سر تأسفی واسش تکون دادم و گفتم نه تو کیفمه، اما اجازه نداری ازش استفاده کنی، چون خودت داری میگی عطرت، پس عطر منه و شخصیه. جوش آورد و فریاد زد همین ادعای با کلاسیته که اینطور خرید کرده و دور برداشتی. فکر کردی خیلی آدم حسابی هستی، جفتک زدی به بختت. ادامه این حرفاشو دوست نداشتم بشنوم.
ترجیحم این بود که داخل سرویس بهداشتی برم و سر شیر آبو باز کنم و سیفونو بکشم تا بلکه با سر و صدای ایجاد شده صدای مهسا محو بشه. اما همه چیز امروز به همین صبح کذایی ختم نشد. توی مؤسسه پشت سیستم نشسته بودم و همونطور که هندزفری توی گوشم بود و آهنگ گوش میدادم به سرعت فایلا رو بررسی میکردم و بعد از تکمیل هر کدوم یه نفس راحت میکشیدم. خوشحال بودم که کامران کمتر به مؤسسه میاد و تقریبا یه هفته‌ای میشد که با هم رو در رو نشده بودیم که یه مرتبه به خودم اومدم و متوجه شدم همه کارمندا با استرس بلند شدن و سمت اتاق فرامرز رفتن. ترسیدم و سریع هندزفریامو در آوردم. صدای داد و فریاد فرامرز وحشت به دلم انداخت. سر خودم و مثل بقیه اونجا رسوندم. همه با دیدن من کمی خجالت کشیدن و از در فاصله گرفتن. فرامرد با داد و بیداد گفت: هر گوری که میخوای بری همین الان جمع کن برو. خستم کردی بس که به من حسادت کردی. هر بار یکی رو زدی تو سرم. این اونو داره، این فلان کارو کرده، تو چرا واسم نکردی؟ صدای گریه های نسترن دلمو به درد آورد. چند ضربه به در زدم و وارد اتاق شدم. نسترن روی صندلی نشسته بود و دستشو جلوی دهنش گرفته بود و زار میزد. همون مقدار موی کم پشت فرامرزم مثل اعصابش در هم آشفته شده بود. با دیدن من انگار شدت خشمش دو چندان شد و رو به نسترن فریاد زد: بیا. اینم مهری ماهی که داشتی سکته میکردی که چرا کامران واسش این کارو میکنه اون کارو میکنه. خیالت راحت شد؟ دیگه هیچ احمقی نمیاد خواهر بی مغز منو بگیره. نسترن با خجالت سرشو پایین انداخت. چند لحظه‌ای فرامرز رو نگاه کردم و بعد حس کردم چقدر باهاش غریبم. خشممو کنترل کردم و آروم گفتم: خجالت بکش فرامرز، صدات همه جا پیچیده. و بعد تو دلم خدا رو شکر کردم که پسرم و هم توی شعب دیگه مؤسسه مشغول به کار شدن، وگرنه جریان اتفاق امروز تو کل فامیل میپیچید. چند دقیقه بعد که سکوت حکم فرما شده بود، نسترن آروم کیفشو برداشت و با یه حال نچندان خوب مؤسسه رو ترک کرد. چند ثانیه اول سعی کردم بی توجه باشم و خودم رو قانع کنم که کارای واجب‌تری دارم، اما نمیتونستم احساساتمو سرکوب کنم. نگرانش بودم و دلم براش میسوخت و از اینکه برادرم کوچکترین دلجویی ازش نکرده بود واقعا شرمنده بودم. دنبالش دویدم اما دیر رسیدم چون تاکسی تلفنی زودتر از من رسیده بود. ناامید میخواستم برگردم داخل که با دیدن عزت که موتورشو پارک میکرد و خندون سمتم میومد متوقف شدم. با یه شور و شوق زیادی گفت: سلام خانم رئیس. از دیدنش واقعا خوشحال شدم و گفتم: به به آقا دوماد، چه عجب از این ورا. با شرم و خجالت کف دستشو روی سرش کشید و گفت: غلامتم. بعد یه کارت از جیبش در آورد و مقابلم گرفت. قدم بذار رو تخت چشامون خانم رئیس، بیا مجلس فقیر فقرا. کارتو با ذوق گرفتم و دلم سوخت برای سادگی بیش از حد کارت دعوتی که نه چندان مرغوب بود و با یه پاپیون سرخ بزرگ مزین شده بود. اسم عزت و مریم بیشتر سوق زدم کرد و آروم گفتم: پس بالاخره موفق شدی. خیلی خوشحالم برات آقا عزت. چند باری پشت سر هم تاکید کرد که پنجشنبه توی مجلس منتظرمه. با یادآوری جلسه پنجشنبه گفتم: خیلی خیلی دوست دارم بیام. سعی میکنم حتما بیام، اما شاید دیر برسم. آخه عصر پنجشنبه بعد از تعطیلی مؤسسه واسمون جلسه گذاشتن. با دلخوری گفت: جلسه همیشه هست. آقام پیغام داده حتما تشریف بیاری. نمیدونم چرا شنیدن همه جمله ساده کاری با من کرد که توی ذهن و باورم تثبیت شد که من حتما پنجشنبه باید برم. بالاخره پنجشنبه از راه رسید. هوای خونه و جو اونقدر سنگین بود که احساس می‌کردم هیچ هوایی توی ریهام نمیره. واسه همین به خودم وعده دادم حتما به اون مهمونی برم. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. راستش باید اعتراف کنم هیچ وقت مهمونی رو دوست نداشتم. با خودم فکر کردم چقدر همیشه توی جشن و مراسم و مهمونیای فامیل آشنا مؤدب بودم. شاید واژه مؤدب بیشتر توی جمع غریبه تعریف بشه، اما واقعیت اینه که آدم با به اصطلاح خودیا بیشتر تعارف داره. بیشتر نگران لباس پوشیدن و حرف زدن و هر حرکت خودشه. بیشتر نگرانی که حالا در مورد چه فکری میکنن. واسه همین خوشحال بودم که قراره توی جشنی با آدمای جدید و ناآشنا حضور پیدا کنم. نمیدونم، شایدم دلیل این خوشحالیم چیز دیگه ای بود که ترس داشتم بهش اعتراف کنم. بدون توجه به چشم‌واره‌های فرامرز اواسط جلسه کیفمو برداشتم و جلسه رو ترک کردم
و با سرعت هرچه تمامتر خودم رو به خونه رسوندم. وقتی رسیدم مامان و بابا حاضر شده بودن و مثل همیشه مشغول بحث بودن. از صحبتاشون فهمیدم قرار دیدن خونه جدید یکی از اقوام برن و موضوع جنگشون مبلغ چشم روشنی بود. کاش یه بار واسه همیشه بحث سر پول توی خونه ما تموم میشد. از نظر مالی کمبودی نداریم، اما همیشه بحث و ستیز سر پول توی این خونه بوده. انگار نقطه ضعف همه توی این خونه فقط اسکناس و رقم حساب بانکیه. بابا کلافه دستی توی جیبش کرد و چند اسکناس مقابل مامان گرفت و گفت بیا اینم بذار خیالت راحت شه. امیرعلی در حال شیطنت بود. مامان که حالا دیگه خیالش از بابت گرفتن پول راحت شده بود، این بار نوبت امیرعلی بود که مورد خشمش قرار بگیره. داد زد و گفت امیرعلی دستکش روی شیشه ی میز، تازه دستمال کشیدم. امیرعلی هم مثل همیشه لش کرد و با خنده و ادا کارش رو بیشتر تکرار کرد. وقت نداشتم و باید هرچه سریعتر به حمام میرفتم و حاضر میشدم. به خاطر همین مثل همیشه سعی نکردم امیرعلی رو سرگرم کنم تا کمتر توی این سن کم سرزنش و فریاد رو تحمل کنه. هنوز چند دقیقه بیشتر نبود که وارد حمام شده بودم که کسی در زد. در رو آروم باز کردم و سرمو بیرون بردن. مامان با همون لحن سنگین و دلخورش گفت بابا داریم میریم خونه ثریا. ماشین بابا رو صبح فرامرز برده داده سرویس کنن، واسه همین سویچ تو رو برداشتم. گفتم بهت بگم که یهو بطریج قبات بر نخوره چرا بی اجازه برداشتیم. با اینکه شب ماشینمو لازم داشتم اما سعی کردم خوددار باشم و با احترام گفتم باشه مامان جان، مواظب خودتون باشین. پشتش مینازو کرد و گفت حواست به این آتیش معلقم باشه تا مادرش بیاد. با تعجب گفتم مگه امیرعلی رو نمیبرید؟ با حرص و صدای بلند گفت کجا ببرم این بلای جونو؟ ببرم خونه نوع مردم رو بگن بکشه؟ با اعتراض گفتم آخه مامان من شب عروسی دعوتم. چشماشو با خشم گرد کرد و گفت خوب سرخود شدی واسه خودت. عروسی کی به سلامتی؟ در حالی که سرم خیس بود و به شدت سردم شده بود کمی درو بیشتر بستم و گفتم دوستم. کدوم دوستته که شعور نداشته خانوادت هم دعوت کنه؟ گفتم مامان جان عروسیش باب سلیقه شما نیست، جنوب شهره. خواهش میکنم سنگ بزن مسا زود بیاد، من عجله دارم، باید زود برم. پنجشنبه ها ترافیک خیلی زیاده، خودتون که میدونید. بدون توجه به حرفام به سمت در خروجی رفت و زیر لب گفت باشه سنگش میزنم. و شنیدم که زیر لب کماکان غرغر میکرد و میگفت حد و لیاقتش رفت و اومد با پایین تر از خودشه دیگه. کسی که پسر با اون حشمت و شوکت رو رد کرد از این بیشتر ازش نمیشه توقع داشت. در حمام با هرس بستم و آب یخ رو تا آخر باز کردم تا یکم آتیش هرس و اعصابم کم بشه. با کمک امیرعلی موهامو سشوار زدم. بالای صندلی ایستاده بود و با ذوق سشوار رو واسم نگه داشته بود. آخر سرم روی موهام دستی کشید و گفت خاله موها سیاه دم کلاقیه، برق میزنه. با تعجب نگاش کردم و بعد محکم بوسیدمش و گفتم دم کلاقی چی امیرعلی جان؟ اینا رو تو از کجا یاد گرفتی وروجک؟ خندید و گفت مامانم داشت با تلفن حرف میزد، میگفت موهای مهریما دم کلاقیه. گفتم پر کلاقی میگن خاله جونم. با ذوق کنارم نشست و لحظه به لحظه آرایش کردنمو تماشا کرد. هرچند که آرایش من به یک کرم پودر و ریمل و رژ ختم میشد. کارم که تموم شد چند ثانیه‌ای به رژم خیره شدم. صداش توی گوشم پیچید. ماتیک سرخیا. ماتیک سرخی که با کمربند قرمز پیراهن مشکیم هم خونی فوق‌العاده‌ای داشت رو با شوق روی لبم کشیدم. خودمو توی آینه قدی یه بار دیگه برانداز کردم. پیراهن ساده مشکی بلندمو خیلی دوست داشتم. تنها مشکلم توری بودن آستینای بلندش بود. کیف و کفش قرمز و لاک قرمزم آخرین مرحله آماده شدنم بود. 10 بار با مهسا تماس گرفتم و هر بار ادعا می‌کرد راهی خونه شده. بار آخرم با اعتراض گفت چقدر زنگ میزنی؟ تو که می‌خواستی بری عروسی باید زودتر میگفتی. دیگه حوصله و صبرم به اتمام رسیده بود. واسه همین با عصبانیت گفتم امیرعلی بچه توئه مهسا، نه من. خجالت نمی‌کشی؟ اما ادامه جمله‌مو با دیدن چشمای مضطرب و معصوم امیرعلی فرو خوردم. گوشی رو قطع کردم و در حالی که بغض داشتم لبخند زدم و گفتم امیرعلی خاله پاشو تیپ بزن، امشب قراره مرد من باشی، با هم بریم عروسی. از شدت خوشحالی دستی زد و بالا و پایین پرید. بالاخره اونم حاضر شد. راننده پیر و بد اخلاق با حداقل سرعت و مسیرشناسی رانندگی میکرد و توی اتوبانم انگار بهمن ماشین اومده بود. اما بالاخره رسیدیم. آدرس کارت رو یه بار دیگه کنترل کردم. منطقه عجیبی بود.
بعد از گذشتن از یه محله قدیمی یه جاده باریک طی کردیم که اطرافش نشونی از هیچ خونه مسکونی نبود. فقط یه کانال آب توی مسیر جاده بود. اما طبیعت اونجا تقریبا خشک بود. و تعداد زیادی سگ ولگردم اونجا وجود داشت که باعث شد امیرعلی محکم به من بچسبه. راستش خودم هم کمی ترسیده بودم. این خلوت باعث اضطرابم میشد. راننده هم بالاخره صبرش تموم شد و با اعتراض گفت: خانم، اینجا دیگه کجاست؟ آخر دنیا؟ بالاخره با شنیدن صدای ساز و آواز و دیدن چراغونی نفس عمیقی کشیدم. کمی که جلوتر رفتیم به یه خونه خیلی بزرگ رسیدیم که مشخص بود خیلی قدیمیه. با اینکه دیوارا چراغونی شده بود، اما دیوارای سیاه و بلند با سیم خاردارای انبوه اونجا رو بیشتر شبیه زندانی قدیمی و مخوف کرده بود. با تردید پیاده شدیم. یه تعداد زیادی مرد جلوی در ایستاده بودن که همه ظاهری مثل اسفندیار یا عزت یا شاید هم عجیب‌تر و ترسناکتر داشتن. از میون حجم انبوه ماشینای پارک شده مقابل خونه عبور کردیم. جلوی در که رسیدیم، همونقدر که اونا برای من متعجب بودن، منم برای اونا عجیب بودم. سرمو بالا گرفتم و سینه‌هامو ستاب کردم و سلام دادم. نگام کردن و با ایما و اشاره مشغول حرف زدن شدن. یکی از اونا در حال خلال کردن دندوناش با یه لحن نامحترمی گفت: ضعیفه کی باشن؟ بقیه هم خندیدن. نگاهشون حس بدی با آدم منتقل میکرد. حس میکردم با نگاهشون مشغول دریدن همه وجودمن. اما من مهری ماه بودم. از بچگی هر وقت میترسیدم همینو به خودم میگفتم. من مهری ماهم. ابروهامو بالا انداختم و به اطرافم سری چرخوندم و گفتم: ضعیفه‌ای نمیبینم. و بعد نگاهی روی اون آدمو انداختم و گفتم: اما ضعیف زیاده. حسابی از حرفم جا خورده بودن. قبل از اینکه واکنشی نشون بدن خواستم داخل بشم که مرد دیگه مقابلم ایستاد و گفت: عجیب شده یه کدوم نمک برومی هستی؟ خیال کردن گول خوشگلی و لوندی تو میخوریم، میذاریم جشنمون ازاشه. با شنیدن این حرفاش واقعا ترسیدم. اما خودمو کنترل کردم و با حالتی عصبی گفتم: چقدر بیادب. چی داری میگی واسه خودت؟ بیا اینور اصلا ببینم بزرگترت کجاست. منو خدا آقا عزت دعوت کردن. با این جمله همه قهقهه زدن. نمیدونستم به چی میخندن که یکی از اونا با لحنی پر از تمسخر گفت: آقا عزت، اون خودش قاچاقچی زنده است. با حرص گفتم: اصلا آقای اسفندیار سفاری کجاست؟ میخوام ایشونو ببینم. دوباره خندیدن و گفتن: طرفو توی ده راه نمیدن، سراغ کت خدا رو میگیره. واقعا از بس و این شدت بی احترامی خسته شده بودم. خیلی هم واسم عجیب بود. از طرفی هم دلم واسه امیرعلی که حسابی ترسیده بود میسوخت. از اومدنم پشیمون بودم. قصد برگشت کردم. اما چطور باید برمیگشتم؟ شماره هیچ تاکسی تلفنی رو هم توی اون بیابون برهوت نداشتم. نمیدونم چرا گاهی در جدال با جنسیتم اینطور مغلوب و سرشکسته میشدم. چرا فکر میکردم اگه مرد بودم حالا از این بیابونو یه دست مرد نمیترسیدم. اما سری به خودم اومدم و گفتم: تقصیر جنسیتم نیست. مقصر فقط جامعه است. منظورم از جامعه فقط مردا نبودن. همجنسای خودم بودن که همگیمون ضعف و باور کردیم و این شکستنی بودن رو مدال افتخار کردیم و به گردنمون انداختیم. 100 تا نسل قبل از من از شب و تنهایی ترسیدن و 100 تا نسل بعد از منم حتما میترسن، تا وقتی که نگاه مردای دنیا اینقدر به زن مصرفگراست. این نگاهو حتی تو مردای تحصیل کرده و دارای موقعیت خوبم توی اجتماع زیاد دیده بودم. نگاه کامران دلفانی با این چند مرد بی فرهنگ از نظر من هیچ فرقی نداشت. آب دهنم خورد دادم. بند کیفمو محکم گرفتم و دوباره شجاع شدم و گفتم: میشه حداقل لطف کنید شماره یه آژانس بهم بدین که بتونم برگردم؟ سرکردشون انگار یکم دلش به رحم اومده باشه یا شایدم دوچار نوعی تردید و نگرانی شده باشه پرسید: بیا راستشو بگو زن، پی چی اومدی اینجا؟ عصبی و کلافه پوفی کشیدم. انگشتامو بالا آوردم و سمت صورتش گرفتم. به ناخن‌های تیز و قرمزم خیره شده بود. دندونامو رو هم فشار دادم و گفتم: اومدم رئیستونو با ناخنام قتل عام کنم. یه مرتبه تک تکشون دست به سینه و با ترس به صف شدن. یه لحظه از اینکه از من ترسیدن خندم گرفت. امیرعلی هم خندش گرفت. برای شادی بیشتر دل امیرعلی با یه صدای مسخره و خشمگین گفتم: اصلا نارنجک به خودم بستم اومدم خودمو توی مجلستون منفجر کنم. اینو که گفتم صداش اومد و صداش ضامن نارنجک رو کشید و من به معنای واقع منهدم شدم. و این انتحار از نظرم هم شرم‌آور بود هم خواستنی. خوش اومدی. جرأت برگشتن نداشتم. تازه علت ترس مردا و رسمی ایستادنشون رو فهمیدم. اسفندیار پشت سرم بود. امیرعلی برگشت و با دیدن اون برخلاف تصورم به جای ترس با شوق فریاد کشید: خاله، آکوآمن، آکوآمن. آکوآمن قهرمان مورد علاقه امیرعلی بود و
چرا تا به امروز خودم متوجه شباهت اون به مرد آکواریومی نشده بودم؟ سعی کردم خودم رو جمع جور کنم و به طور آبرومندانه‌ای حفظ ظاهر کنم. برگشتم و با لبخند سلام دادم. سری تکون داد و یه ابروش بیشتر از حد همیشه بالا پرید. چشماش غرق از سوال بود که با احترام گفتم تبریک عرض میکنم. امیدوارم خوشبخت بشن. تشکری کرد و رو به مردا اشاره کرد داخل برن. بعد از رفتنشون سوالش در حد مرگ شوکم کرد. شما اینجا چی کار میکنی؟ با چشمای گشاد شده نگاش کردم. بعد سری یاد کارت افتادم و اونو سمتش گرفتم. آقا عزت دعوتم کرده، اما انگار همون اشتباه کرده هم من. دست امیرعلی رو گرفتم و قصد رفتن کردم و گفتم شبتون بخیر. میخواستم از کنارش رد بشم که با گرفتن بند کیفم متوقفم کرد. صداش کمی نرمتر و شاید دلجویانه تر شده بود. توی این ذل شب این گرگابا جای زن تنها نیست. عزت نفهمی کرده گذاشته تنها بیای. من نفهمی نمی کنم بذارم بری. وای که این قلب بیشعور من چه مرگش شده بود که اینطور آروم قرار نداشت. چرا جمله من مهریما هستم این بار برای سرکوب حساب جواب نمیداد. میخواستم حرفی بزنم که دست نوازشش بر سر امیرعلی مهر سکوتی شد روی لبا. تنها هم نیومده خالت. یه نیمچه مردم با خودش آورده. دندونام روی هم فشار دادم و گفتم این نگاهی که دارید و توهم این که ما زنا تا قیام قیامت محتاج شماییم رو من یکی نابود میکنم. دست امیرعلی رو گرفتم و کشیدم و گفتم ممنون از مهمون نوازیتون. شبتون بخیر. دست به سینه با یه تای ابروی تا سقف خدا بالا رفته ایستاد و شروع کرد به نگاه کردنم. قبل از اینکه برم یه نگاه بهش انداختم و یه لحظه با خودم گفتم این پیراهن سفید مردونه که یقش از 4 دکمه به بالا انقلابی کرده برای نمایش یه سینه ستبر برهنه و اون گردنبند کارتیه طلایی چه تضاد زیبایی با شلوار پارچه‌ای جذب مشکیش داره. اما به محض عبور این افکار از توی ذهنم به خودم نهیب زدم تا بتونم خودم رو جمع جور کنم. هنوز چند قدمی بیشتر نرفته بودم که با پارسه سگ ولگرد امیرعلی رو محکم بغل کردم و جیغ کوتاهی کشیدم. جلو اومد و دوباره متوسل بند کیفم شد. سرخیات زیاده. زبون بسته فازونولش به هم چسبیده. با اخم نگاش کردم. با لحن جدی‌تری با ماشینش کمی اون طرفتر اشاره کرد و گفت من تازه رسیدم. رفته بودم پی ننه عزتی. ببرم یا تو که پا دستشو بذارم تو دست پسرش میام میرسونمت. البته اگه جنسی منسی نیست نگاه. نمیدونم چرا جمله آخرش باعث شد که بلند بخندم و میونه خنده هام گفتم جنسیتی. اخمی کرد و گفت همون که شما میگی. در ضمن زن و مردم نداره. این سگا گشنن. شکم گشنه هم هیچی حالیش نیست. به کسی رحم نمیکنن. سکوتمو که دید انگار متوجه کوتاه آمدنم شد که گفت اگه قابلم بدونید مجلس فقیر فقرا 1-2 ساعت آخرشه. در خدمت باشیم. نمیدونم چرا شبیه اسفندیاری که بار آخر دیده بودم نبود. چرا مثل لباساش رفتارشم تو کشیده شده بود. چرا روبانگیزی صداش کم شده بود. بالاخره امشب تموم شد. خسته بودم. امروز از ساعت 6 صبح که بیدار شده بودم ذهن و جسمم در حال فعالیت بود. خسته از اینکه نمیدونستم دقیقاً چه مرگم شده. خسته بودم از اینکه خوابم میومد و کفشام پاهام رو به شدت فشرده و آزرده کرده بود. و حالا مجبور شده بودم برای تسکین سردرد و پادردم مسکن بخورم. اما بازم خوابم نمیومد. خسته بودم. خسته از جدال با بالش و دوشکم. از اینکه سردم بود و زیر پتو فرو میرفتم و یه مرتبه گر میگرفتم و پنجره رو باز میکردم. از اینکه دیگه مهری ماه نبودم و نمیدونستم چه چیزی اینطور توی قلبم انقلاب به پا کرده و اینکه چرا یه مرتبه یه بغض وحشتناک توی گلوم لونه کرده بود. خدایا کاش مثل بچگیام که توی کوچه مشغول توپ بازی با پسرا بودم مامان بیاد و دستمو بگیره و جیغ بکشه و بگه بچه بیا خونه. اصلا چه معنی میده دختر تو کوچه با پسرا بازی کنه. کاش مامان بیاد و دستمو بگیره و از این کوچه منو بیرون بکشه. دوباره یاد عروسی عزت که امشب رفته بودم افتادم. دست امیرعلی رو گرفتم. چشمام روی دستای خشنش که مهربون شده بود قفل شد. واسه اینکه جلوتر از ما بود معذرت خواست و من از خودم بود که اینطور بدون اینکه اون بفهمه تماشاش کنم. به خودم میگفتم این میل به تماشا قطعاً به خاطر تفاوت اون با مردای معمول اطرافم بود. به امیرعلی گفت حالا ببینم مشتی این که اسمشو گفتی و به ما نسبتش دادی چه ریخت آدمیه؟ بی‌ناموس که نیست. امیرعلی برخلاف انتظارم اصلا ازش نمیترسید و برعکس کشش عجیبی به تماشا و کنارش بودن داشت. برگشت و منو نگاه کرد و با تعجب پرسید خاله مهریما بی‌ناموس چیه؟ آکو آمن بی‌ناموسه؟
نمیدونستم بخندم یا هرس بخورم. صراخ صورتش رو دیدم که کمی سمتم متمایل شده بود و لب و چشماش ریز میخندید. با صدایی که کمی بلندتر از حد معمول بود گفتم: امیرعلی جون، خوب نیست این چیزا رو اصلا تو زندگیت یاد بگیری. بهش فکر نکن خاله. حالا دیگه صدای خنده هاش رو میشنیدم. یعنی داشت با من شوخی میکرد. نزدیک در ورودی خونه متوجه نگاه متعجب آدماش توی حیاط خونه شدم. یکی از مردا بعد از ادای احترام جلو اومد و گفت: در خدمتم آقا. با اشاره گفت: خانم راهنمایی کنید، مجلس زنونه. مرد سری چشمی گفت. نگران به امیرعلی نگاه کردم و گفتم: بیا بریم خاله. اسفندیار توی سکوت نگاش کرد. امیرعلی پرسید: برم تو مردونه؟ این مرد انگار قابلیت خوندن فکرمو داشت و متوجه نگرانیم شد که رو به امیرعلی گفت: مردونه زنونش نکن مشتی. خالت خوشش نمیاد. برو یه جیکسانیه دیگه، ما هم میایم. و بعد رو به من گفت: میرم مادر عزتی رو بیارم، شما بفرما. چرا به من گزارش کار میداد؟ چرا یه مرتبه احساس کردم به هم نزدیک شدیم؟ آخر دست تو مهریما. خب میونه این همه آدم غریبه حق داری که اونو آشنا فرض کنی. شاید هم داره اینطور رفتار میکنه که من غریبی نکنم. وقتی که رفت تازه توجهم به معماری قدیمی خونه جلب شد. معماری کاملا ساده و قدیمی، اما نه اونقدر قدیمی که زیبایی معماری سنتی رو داشته باشه. یه حیاط بزرگ که کف اون سیمانی بود. سه طرف این حیاط بزرگ در اتاقا دیده میشد که توسط یه ایوون باریک سراسری از حیاط جدا میشدن. توی ضلع چهارم حیاط یه باغ بزرگ به مساحت کل حیاط دیده میشد. تنها چیزی که توی این خونه زیبا به نظر می رسید حوض بزرگی فیروزه‌ای بود که تو قسمت بالای حیاط قرار داشت. مرد که صدام زد فرصت دقت بیشتر رو از من گرفت و به ناچار به دنبالش راه افتادم. توی مسیرم توجهم به دیوارای گچی بود که اکثر جاهاشون ریخته شده بود. نکته جالب اینجا بود که توی همه این دیوارا اثری از نقاشی کودکانه به چشم می‌خورد. با نزدیک شدن به در یکی از اتاقا صدای دست و آهنگ و گل کشیدن بیشتر شد. مرد با احترام گفت: یه لحظه وایسا آبجی. بعد در زد و سرشو داخل کرد و با صدای بلند گفت: منیره. چند دقیقه بعد دختر بدون اینکه متوجه من باشه توی چارچوب در ظاهر شد. پیراهن صورتی کوتاهی بدن داشت و موهاشو بالای سرش یه شنیون بزرگ کرده بود. با دلبری جلو اومد و گفت: آقا اسحاق، مردم از خجالت اینطور صدام کردی. خاله خانباجیای مجلس همشون یهویی چشمشون از صدقه زد بیرون. به خدا اول زندگیمون اینطوری چشم و نظر میشیم. این زود دلتنگم میشی؟ اما هنوز حرفش تموم نشده بود که یه مرتبه توجهش به من جلب شد. حرفشو خورد و کمی خودشو جمع و جور کرد. اسحاق که مشخص بود حسابی خجالت کشیده با اشاره به من و لحنی رسمی گفت: خانوم مهمون آقا هستن. دست شما سپردم. نمیدونم چرا از همین اول راه نگاه منیره رو اصلا دوستانه حس نکردم. اینکه چند ثانیه عمیق سر تا پامو نگاه کرد و نه چندان با رغبت منو به داخل راهنمایی کرد. نگاهی که به سمتم خیره شد در بعد ورود کمی معذبم کرد. اما اونقدر مجلس شلوغ بود و همه مشغول رقص و پایکوبی بودن که تونستم توی یه گوشه خودمو پنهون کنم. از این جمع فقط جان ننه رو میشناختم و کمی که چشم چرخوندم از روی عکسی که قبلا توی ماشین دیده بودم مارال رو هم تشخیص دادم. یه لباس طلایی پرچین تنش بود و به موهاشم یه گل بزرگ طلایی زده بود. شدت اکلیلی که به صورتش پاشیده بود چشمو میزد. با خودم فکر میکردم که چقدر این دو دختر زیبا هستن، اما مدل مو و لباسشون به شدت این زیبایی رو محو میکرد. کمی که وسط مجلس خلوت شد تونستم عروس هم ببینم. مریم کوچولچی عزت واقعا شبیه یه عروس کوچولوی چینی بود. صورت بسیار پرشیطنتی داشت و زن بودن و انصافا خوب بلد بود. اینو از طرز رقصیدن و حرف زدنش تو همون لحظه های اول میشد فهمید. به شدت جا تنگ بود و روی دو زانو نشسته بودم. امیرعلی هم حوصله‌اش سر رفته بود و بیتابی میکرد. کمی رو پام جابجاش کردم. یه مرتبه مارال با صدای بلندی گفت: خانمایی که میخوان حجاب بگیرن. آقا داماد داره میاد. زنی که بغل دستم نشسته بود سری چادر سفید گل قرمزش رو روی سرش کشید، اما بیشتر جمعیت واکنشی نشون ندادن. اونی رو دیدم که رو سری ترکمن بزرگی رو برداشت و سمت بالای اتاق رفت. بی اختیار مسیر رفتنش رو با نگاهم دنبال کردم. زنی حدوداً 40 ساله با اندامی درشت، بی حرکت بالای مجلس نشسته بود و یه طور خاصی چشماش سمت بالا خیره مونده بود. مونی رو سری رو روی سرش کشید و در گوشش چیزی گفت، اما مسیر نگاهش تغییر نکرد. توجهم به صدای دختر جوونی که کنارم نشسته بود جلب شد که به مادرش میگفت: بیچاره انسی خانوم، معلومه از این همه صدا حوصله‌اش سر رفته. مادرش شماهی کشید و در جوابش گفت: خدا شفا بده الهی، نور چشمش رو برگردونه.
کم کم از حرفایی که دور و برم میشنیدم متوجه شدم که انسی خانم مادر مارال و منیره و پسر بچه شیطون 7-8 ساله‌ای بود که دقایقی همبازی امیرعلی شده بود. و ظاهرا بعد از جاننه خانم اول این خونه انسی خانم بود که دست بر قضا نابینا بود. این که میدونستم مارال و منیر دختر خونده های اسفندیار هستن یه معمای عجیب و توی ذهنم شکل داده بود. کمی بعد دخترک کنارم معما رو حل کرد. وقتی پرسیدم ببخشید انسی خانم چه نسبتی با عروس یا داماد دارن؟ با تعجب گفت